در طبیعت، در حیات، در هستی و در این خصوص حیاتی که ما به اصطلاح در روی کره زمین حیات مینامیم، به نظر میاد که فقط دو چیز اتفاق میفته. یکی بقای فیزیکی هستش و یکی هم تداوم نسل. اگر ما به همه موجودات به اصطلاح زنده در طبیعت نگاه کنیم، حالا چه گیاهان، چه جانوران و چه موجودات به قول معروف بینی اینها و یا هر چیز دیگه، اینه که یک نیاز همیشگی برای بقای فیزیکی وجود داره. و دوم اینه که چی؟ تداوم نسل. مسلماً ما انسان ها از اون جدا نیستیم. تمام ساختار طبیعی ما، ساختار فیزیکی و بیولوژیکی یا همون طبیعی ما هم دقیقاً در این راستا قرار داره. این که ما می‌خواهیم نیازهای بنیادی غذا که همون غذا و آب باشه و سرپناهی که بتونیم توش ادامه بقای فیزیکی داشته باشیم و اون پوشش که بتونه ما رو از سرما و گرما حفاظت بکنه. این سه چیز از بنیانهای اساسی ادامه بقای ما هستن، با ادامه نسل، با تولید کردن فرزندان، این نسل ادامه پیدا کنه. هر چیز دیگه‌ای که خارج از این قرار میگیره بازی فکر و تمام آگاهی هایی هستند که در کلیت انسانیت، فرهنگ خودشون رو بر اون دو چیز تحمیل میکنن. همه اندیشه های انسانی به ظاهر انسانی به یک شکلی میخوان از این دو نیرو تغذیه بکنن، نیروی بقای فیزیکی و نیروی تداوم نسل، اون باز به اصطلاح باروری. و در واقع از این دو نیرو سوء استفاده میکنن، چون خودشون زنده نیستن، اندیشه ها زنده نیستن. آگاهی، اون فکری که ما به عنوان فکر انسانی مینامیم، حالا هر اسمی که میخوایم روش بذاریم منطق، عقلانیت، خرد و یا هر چیز دیگه، دین، مذهب، نمیدونم فلسفه، هر چی که هست، اینها زنده نیستن و اینها در واقع از زنده بودن اون دو نیروی اساسی حیات میخوان تغذیه بکنن و به خودشون تداوم بدن و طوری حرکت میکنن که بتونن اینطور وانمود کنن که اینها هستن که باعث بقای انسان در اون دو نیرو میشن. یعنی طوری فکر حرکت میکنه، خودشون نشون میده که بدون اون بقا غیر ممکنه، بدون اون باز تولید نسلی غیر ممکنه. و این باز هم برمیگرده به مشکلات فکر در ماهیت اساسی خودش.